است سرخ. این سرخ فیل است. آفرین. ایره در کدام کاسه پرتیم؟ اینجا؟ آفرین. میفهمی فیل کلانترین حیوان زمینی است و بسیار بسیار گرنگ است و زیاد نان میخوره. آفرین. ایناله بیا کل حیوانای سرخ پیدا کنیم در کاسه سرخ پرتیم. این حیوان سرخ کاسه ما پر شد. ایناله بیا که یک حیوان دیگر پیدا کنیم. اینی حیوان چی است؟ اوه چی میبینی؟